بینندگان و شنوندگان عزیز و محترم، به برنامه دانش، بینش و آزادی خوش آمدید. بنده حبیب ریاضتی در خدمت شما هستم و هدف از این برنامه ها همانطور که مستحضرید آن است که یک فضایی سرشار از مشورت، شفقت بر اساس علم، دانش بتوانیم فراهم بکنیم که به کمک هم به مشکلات امروز که هم فرد، هم جامعه و هم تشکیلاتی که این جوامع رو راهنمون هست بپردازیم. این برنامه ها به هیچ گونه حزب سیاسی و یا مذهبی تعلقی نداشته. تمام مخارج، هزینه ها این برنامه توسط بنیاد غیر انتفاعی Human Intimating Foundation به شما تقدیم میشه. مهمانان بنده تماماً بدون آنکه مزدی دریافت کنند، فقط به خاطر کمک به هم میهنان و دوستان در اینجا حضور می‌یابند. اینها کسانی هستند که به خدمت جامعه میپردازند، چه در تلویزیون شرکت بکنند و یا نکنند. همونطور که میدانید الان تمام افکار جلب مشکلاتی است که برادران و خواهران ما در ایران باهاش مواجهند. این برنامه ها که بنده تقدیم شما می کنم ابداً وارد مسائل سیاسی نمیشه. هدفشان نیست که بخواهد به لعنت یک گروه یا زنده‌باد گروه دیگر بپردازه. من شخصاً معتقد هستم که بایستی خیزش ها منجر بشه به یک تغییر بنیادی فرهنگی. یعنی اگر فرهنگ عوض بشه، کالچر عوض بشه، طرز فکر عوض بشه، آن موقع تمام ما به آزادی حقیقی میرسیم. یعنی آنکه هدف از این خیزش ها، تظاهرات آن است که ما رو از قید آنچه که ما رو از آزادی حقیقی که بیبند و باری نیست، بلکه آزادی در حیطه قانون، در حیطه خردگرایی ما دنبال اون خواهیم بود. و این اصل بستگی به هیچ رژیمی نداره. یعنی هر رژیمی که باشه بایستی ما دنبال آزادی باشیم، آزادی حقیقی، دنبال خردگرایی باشیم، دنبال زندگی درست باشیم. بنده امروز سعی کردم یک جوانی رو دعوت بکنم که لحاظ فکری بیاندازه دارای مقامات عظیم الشأن هستند. ایشان پزشکن، دکتر طبن، ولکن پژوهشگر علوم اجتماعی و علوم فلسفی. و من مایل هستم که با ایشون در مورد اوضاع و احوال امروز ایران، ولی به طریق علمی و بنیادی باشون محاوره بکنم. مهمان عزیزم جناب دکتر کاوه دانیال نواب هستند که افتخار دادن و با ما همکاری میکنن. خیلی خوش آمدین. مرسی آقا دکتر، خیلی ممنون. من امیدوارم که بتونیم راجع به چیزهای مختلف صحبت کنیم با عنوان هیلینگ،
دکتر ریاضتی خیلی ممنون واسه این اپورتونیتی که بیام با شما و دوستان گرامی صحبت کنیم راجع به این داستان هیلینگ. عکسش به فارسی چی میشه؟ هرتینگ یعنی چی به فارسی؟ هرتینگ یعنی صدمه زدن به کسی، زیان آوردن. و هیلینگ یعنی درمان کردن، شفا دادن، راه حل درست عرضه کردن. این کلمه های خیلی قشنگن و متاسفانه من وکابولری فارسی نمیرسه به این که بتونیم تمام این سینونیم های نگران اون نباش، شما نگران نیستیم. انگلیسی خیلی خوبه، فارسی منم که نیم بنده، یه جوری یه کارش میکنیم و به نظر من این سپیریتی که داریم رول مدل میکنیم همین الان اینه که میشه با همدیگه وصل بشیم، لازم نیست جدا بمونیم و این داستان زندگی انسانه. چی ماها رو از همدیگه جدا نگه میداره و چی ما رو به همدیگه وصل میکنه. وقتی که هیلینگ داریم توی پزشکی، هیلینگ یعنی که با همدیگه وصل شدن، access، connection. و hurting یا wounding یعنی از همدیگه جدا شدن. و اگر میخواستی بپرسی چه چیزایی ما رو از همدیگه جدا میکنه، چه چیزایی ما رو به همدیگه وصل میکنه، آسون ترین چیز ایگوه که بگیم ایگو یا یه آن انسان یا یه ایگو تمام یه گروه که اون گروه از گروه های دیگه جدا میکنه یا یه انسان اون انسان رو از بقیه جدا میکنه. و از سایکولوژی، از نورولوژی، از سایکیاتری میدونیم که ترس بدترین چیزه واسه با هم بودن. اگر از همدیگه بترسیم، اگر از همدیگه تراست نکنیم، فکر نکنیم که همدیگه هوامون رو دارن یا ما رو دفاع میکنن، حتی بدتر اگر فکر کنیم که ما رو بیتری میکنن یا ابندن میکنن وقتی که ما حالمون بستگی داره بیهیویر اونا چجوری ادامه بدن. اگر یک کسی ما رو disappoint کنه، ناامیدمون کنن، مثل اینی که بهمون حمله زدن. به نظر من زندگی یا فشار زندگی، اونی که بهمون نشون میده که زنده هستیم، فشار زندگی همونی که بهمون نشون میده که ما زنده هستیم، 5 تا نوع داره. فیزیکال که به فارسی میگن چی؟ فیزیکال جسمانی، مادی جسمانی. ایموشنال احساسات thinking mental فکر مالی یا پولی، همون چیزای مادی میشه مالی. من میخوام اینا رو از فاینانشل و فیزیکال رو جدا کنیم. خیلی خوب. جسمی و مالی و سوشالی اجتماعی. به نظر من اگر توی هر یکی از این 5 تا یک کسی رو کمک کنی، یک کسی رو دفاع کنی، یک کسی رو بیاری بالا، زندگی ایشون رو بیشتر کردی. اگرم از هر یکی از اینا یک کسی رو ضعیفتر کنی، زندگیشون رو ازشون ورداشتی. یعنی کشتن و آوردن به زندگی اینجوری نیست که مثل یه لایت سویچ آن و آف باینری تاگل باشه، مثل یه دیمره. واسه همینه که میگن this is a real turn off. به انگلیسی میگن این منو خاموش کرده. نمیدونم به فارسی چی میشه. یک چیزی رو خیلی تو رو اذیت بکنه it's a real turn off. یا that really got me. میگن that turned me on. I'm attracted to it. یه جورایی یه چیزی باعث رشد شما میشه، نمو شما میشه، باعث میشه که شکوفا بشین. یه چیز دیگه احساس بدی میده، انرژی منفی میده به شما. درسته؟ و این میگم این 5 تا جور زندگی انرژی تو همشون هست، توی فکر، توی بادی، توی احساسات، توی همه این 5 تا انرژی که داره توی این 5 تا سرکیولیت میکنه یا به فارسی در جریان بیوتیفول. در جریان میکنه.
اگر انرژی داره در تو جریان current the energy current the waves تویمون هست و پخش میشه. انرژی من به شما پخش میشه، انرژی شما به من پخش میشه. واسه همینه که اگر انرژی بد داشته باشی یعنی که از بقیه داری انرژی برمیداری و به همه میفهمن. یا همین short term وقتی یک کسی بیاد تو اتاق اذیتتون کنه، یا سالها که با یک کسی داری رابطه داری، خانواده یا تو سر کار، و میدونی این آدم بدیه، این آدم داره از من و از بقیه انرژی برمیداره. همینه که ما خودمون میدونیم بالاخره اگر یک کسی یا یک چیزی تو زندگیمون یا یه دولتی تو زندگیمون واسمون خوبه، ما رو آزاد میکنه، یا واسمون بده و ما رو عقب انداخته نگه می‌داره. شما کاوه جان آزادی رو چگونه تعریف میکنی؟ What is for you liberty or freedom? Liberty is the elevated word for freedom. یک جوری که بتونی راجع به این صحبت کنی، چند تا جور هست. بگم مثلا من آزاد هستم، اینقدر آزاد هستم که تو اگر از من خوشتون نیاد، من نه از تو عصبانی نمیشم، نه از خود من ناراضی میشم، من فقط کیوریوس میمونم. اگر تو از من خوشتون نمیاد، من میخوام بگم چرا دکتر ریاضتی من خوششون نمیاد. این یه آزادی خیلی بزرگیه. ولی آزادی اصولاً یعنی که peace with events. اینی که هست الان من باش راضی باشم، آزاد هستم. اگر با آنچه که هست همین الان راضی نباشم، آزاد نیستم. ولی معنیش نیست. شما آزادی رو با داشتن صلح درونی و تعریف میکنید، حتی اگر اوضاع و احوال بیرونی خوب نباشه. بله، اینه که این 5 تا میخواستم مطمئن بشیم که راجع به این 5 تا صحبت کنیم، چون که هم تو هم بیرون مهم هستن، به هم دیگه وصلن. آفرین. جدا نیستن. آفرین. تو و بیرون. یعنی که میخوایم موضوع جریان و محیط زندگیمون یه جوری باشه که حالمون رو خوب میکنه، که فکرامون رو خوب میکنه، که پولمون رو خوب میکنه و reputation و social fabric زندگیمون رو خوب کنه. یعنی که بخواد که بتونیم انرژی و فکر و احساسات راحت در جریان بندازیم توی زندگیمون، که نترسیم که راجع به چیزهای مختلف صحبت کنیم. مثلا تابو و استیگما چیز خیلی جالبیه. حتی توی آمریکا خیلی خانواده‌های ایرانی هستن که بچه‌ها نمیتونن با محسنا صحبت کنن راجع به زندگیشون، چون که قضاوت میشن، کوچیک میشن. They will be judged, will be ridiculed. آره و بالاخره این آزادی نیست. این عکس آزادیه. هر دوتا، هم پدر مادرها و بچه‌ها تو زندانن وقتی که نمیتونن با همدیگه راجع به چیزهای مختلف صحبت کنن. مثلا چه کاری میخواد بکنه، یا مسئله با همسرشون، اینجور چیزا. میخوای بتونی صحبت کنی. میشه بگیم که communication 100% is the meat of any relationship. 100%. No communication, no relationship. و communication اصل healing هم هست. همین که گفتی از هم دیگه جدا باشیم، تو هر یکی از این 5 تا physical, emotional, mental, financial, social، از هم دیگه که جدا باشیم یعنی که there's a wound. میشه با هم دیگه بیشتر وصل باشیم. لازم نیست پول شما و پول من به هم دیگه وصل باشن، ولی اگر بودن شاید واسه هر دومون بهتر میشد. با اینه که از همدیگه مواظب هستیم، تراست نمی کنیم همدیگه رو، اینم اوکیه. خوبه که بتونیم ایگو باوندری بذاریم. چطوره بگیم به جای اینکه تراست نمی کنیم بگیم اگرچه رابطه خوب دوستانه انسانی داریم، ولی یه حدودی هم داریم. There is a boundary which these boundaries actually protects us. 100%. You see? حالا باوندری ولی میخوای کانشس باشی.
کانشس باشی کدوم باوندری ها رو گذاشتی و چرا که اگر لازم باشه یه باوندری رو عوض کنی بتونی بکنی. ولی بیشترمون باوندری هامون اکسپکتیشن هامون ساب کانشس هستن و فقط وقتی که یه کسی ما رو اذیت میکنه میفهمیم لیمیتمون چیه، بعدم از اون عصبانی میشیم. جز این که بتونیم بگیم یه ویک اپ کال باشه واسه خودمون که بفهمیم این کاری که آدم کرد، همسرمون کرد، ما رو اذیت کرد، یعنی که من لیمیت خودم رو پیدا کردم توی این اینستنس. بهترین چیز اینه که بتونیم همدیگر رو اذیت بکنیم، ولی وقتی که اذیت میشیم اینجوری نباشه که از اونا عصبانی بشیم. بفهمیم که اذیت که شدیم اینم لیمیت خودمونه که میتونیم رسیدیم. شما خیلی قشنگ توضیح میده که فارسی شما که خیلی از انگلیسی هم بهتره. خیلی ممنون. ببینین اون چیزی که الان گفتی میگه که no matter what happens outside you have a choice how to frame it, how to interpret it and how to respond to it. یعنی به زبون فارسی، برای اینکه برنامه فارسیه، خیلی چیزا امکان داره اتفاق بیفته. میتونه خوشایند باشه، میتونه خوشایند نباشه، خوب نباشه، ولی من با روحی که دارم، فکری که دارم، بیلیف سیستمی که دارم، میتونم اینترپرت بکنم، تبیین بکنم، تفسیر بکنم، بعد respond بکنم. So we are responsible for our own response. We cannot say he made me to do it. Okay, I love this. مرسی واسه اینکه ترجمه کردی و explain کردی. خیلی عالی گفتی. من میخوام یک چیز خیلی مهمی هم addition بذارم. اگر بگیم که یارو ما رو اذیت کرد، اوکیه، چون که میخوایم بگیم I am emotionally dependent on the behavior of others. این هم اوکیه. اگر من بگم که احساسهای من بستگی داره به اون چیزی که بیرون من اتفاق میشه، این اوکیه. این اینجوریه که خودمون رو یه نقشه پیدا کنیم، یه نقشه زندگی که میگه physically, emotionally, mentally, financially, socially dependent هستی یا independent هستی یا dependable هستی یا interdependent. آره ماشاءالله. آره این interdependent یعنی که independent شدی بعد رو هم دیگه depend میکنی. بهتر از codependent وقتی که دو نفر که هنوز independent هم نشدن میخوان مواظب هم دیگه باشن. نمیشه. آفرین. آیا پس ما میتونیم بگیم، چون من میخوام برم سوالای خوبی ازت بکنم، هر موقع که crisis calamity میاد تو زندگی ما بایستی این رو یه فرصت opportunity بگیریم که خودمون رو بهتر بشناسیم و چگونه ایمپروو بکنیم، بهتر بکنیم، هم خودمون رو، هم دیگران رو و هم وضعیت رو. ما میخوام قوی تر بشیم یه جوری که لازم نباشه بقیه رو ضعیف تر کنیم. آفرین. این چیز خیلی جالبه که بتونیم واسه خودمون یاد بگیریم و به بقیه پخش کنیم که لازم نباشه beating each other که برنده بشیم. لازم نیست یه کسی دیگه ببازه. in principle شاید وقتی که یه کسی به انگلیسی میگن they have their foot on your throat. اگر یه کسی میخواد تو رو بکشه لازمه که اینا رو دفاع کنی خودتون رو و اگر لازم باشه اونا رو ضعیف کنی to hurt them. پس یعنی شما اگه اینطوری که من میفهمم میگی هدف من نباید این باشه
که تو رو کوچیک کنم، تو رو ذلیل کنم، تو رو خفیف کنم. That's right. ولی در این حال من یه باندری دارم، یه حریم دارم که اگر شما تجاوز بکنی من حریمم رو ازش دفاع میکنم. نه این که میخوام تو رو ذلیل کنم، تو رو علیل کنم. درسته؟ Yes. And next level black belt میشه گفت حتی یارو که منو داره اذیت میکنه، یعنی که شاید از من قوی تر باشه، اگر از من قوی تر باشه شاید بتونه منو کمک کنه. آره، ولی اگه کسی که اون بلک بلت رو زده به قول شما، هیچ موقع کسی که به اون مقام اعلا و بالا رسیده هدفش کوچیک کردن شما، هدفش ذلیل کردن شما، خفیف کردن شما نی. Exactly. دقت میکنه، یعنی end not necessarily justifies the means. Right, exactly. اگر ما هدفمون کانستراکتیوه، سازنده است، ما بایستی طریقت حرف زدنمون، نوشتنمون، عمل کردنمون هم به اونجا برسه. این مارکتینگه. اینی که شما داری راجع بهش صحبت کنید مارکتینگه، یعنی که اگر شما قدرتتون انقدر باشه که بتونی به بقیه کمک کنی، کافی نیست که فقط شما بفهمید که میتونی بهشون کمک کنی، لازمه که اونا هم بتونن بفهمن که شما میتونی بهشون کمک کنی. این مارکتینگه و خیلیا اینجوری نیستن. پیشنس چی میشه؟ صبرشون ندارن، که صبر نمیکنن که پیغامشون رو یه جوری بنویسن و جواب بدن که به بقیه برسه. لازمه که یعنی در حقیقت شما چیزی که داری میگی، علاوه بر این که من نیتم چیه، فکرم چیه، باید کامیونیکیشن اسکیل هم داشته باشم. چون خیلی موقع من خیلی چیزا میدونم ولی نمیدونم چجوری بگم. یا وقتی یه چیزی میگم شما میتونی های کانتکست باشی، من میتونم لو کانتکست باشم. این خیلی مهمه. های کانتکست، مثلا ایرانی ها خیلی فرهنگشون های کانتکسته. های کانتکست مثلا من وقتی که اومدم امریکا یه جا دعوت بودم، یه کسی به من گفت would you like a cup of coffee؟ کافی دوست داری؟ آمریکایی بود. من چون های کانتکست بودم گفتم no thank you. خب من های کانتکست بودم، اون گفت خیلی خوب نمیخوای، هیچی، رب به حسن و حسین داد. بعد موقعی که این کار کرد من شروع کردم گفتم عجب بیادبه، چرا تعارف نکرد. دقت میکنین communication. So one of the quality should be I have to be honest. But at the same time در این حال مواظب باشم که کسی رو هرت نکنم. حالا اگر این چیزایی رو که الان صحبت کردیم، جوونی که تو ایران داره به من و شما گوش میده، وضعیتی که داره وضعیت ناخوشاینده. Using the skills that you so far presented. چیزایی که تا حالا صبر بکنید، فکر بکنید، چجوری اینا با این اوضاع احوال به نظر شما روبرو بشن؟ زن زندگی آزادی، زن زندگی آزادی. 100% this philosophy این call to action مهمترین چیزه، چون که این سه تا چیز راحته که بفهمیم خوبیاشون چیه. میتونی به من بگی زن زندگی آزادی برای شما چیه؟ کاملا. زن نصف human race و معلومه که مهمه که بتونیم به همدیگه دفاع کنیم و دفاع کردن همدیگه به این نرسه که همدیگه رو زندان کنیم. That's it. توی تاریخ انسان
اینجوری بوده که مرد که مثلا jealousy چی میشه؟ حسودت حسود بودن این چیزیه که میخوایم مواظب بقیه باشیم یا دفاع کنیم از دیگنیتی خودمون، بعد باعث میشه که یک از دیگه اینقدر نگران ازشون میترسیم. انگلیسی بگو چی میگی؟ Okay. Throughout human history, there has been jealousy between people. And jealousy between people can be a sign of treasuring someone. When you cherish someone or something, you're afraid to lose it. You're afraid of its rejection of you. You want acceptance. آیا شما یعنی در حقیقت من فارسی بگم که اینا حالا خاموش نکنم دارن. ببینین خیلی مهمه چیزی که گفتی که اگر ما بگیم جمعیت عالم the people who live on the planet, half of them at least are male and female, but there has been یک قواعدی بوده، قوانینی بوده، فرهنگی بوده که ژنتیکس به قول شما که حالا این صحبت باید بشه که واقعا کنترل یک نفر دیگه آیا قابلیت ارثی ژنتیک اینا بحث‌های خیلی قشنگ علمیه. ما چیزی که میخوایم بگیم اینه که یعنی شما گفتی که من اگر یه زنی رو کنترل میکنم یا حتی یه انسان دیگر رو کنترل میکنم به خاطر اینه که من میخوام اون قوتهای خودم رو حفظ بکنم. ولی کاوه جان شما کاوه آهنگری، شما میخوای فردا رو درست کنی، من آیا حق دارم یک کس دیگر رو کنترل کنم به خاطر اینکه میخوام نفوذ خودم رو حفظ کنم؟ Of course not. And that's the point. The question is, سوال اینه وقتی یک کسی قوی هست و میخوایم کارشون رو عوض کنیم، اگر ما از یک کسی عصبانی هستیم، disappointed, angry, traumatized هستیم از یک کسی دیگه، معنیش اینه که حالمون بستگی داره روی کار ایشون و اونو باید عوض کنیم. میخوایم اونو عوض کنیم. مگر اگر هم لازم باشه وایولنس داشته باشیم با یه نفر، چون که ما چیزی ازشون نمیخوایم، فقط میخوایم آزاد باشیم ازشون. بعد لازمه که اگر نتونیم باشون صحبت کنیم بعد به وایولنس برسه تا وقتی که آزاد شدیم. نمیخوایم آزاد شیم بعد از آزادی هم عصبانی ازشون شما پس معتقد هستی وایلنس خشونت شما معتقد نیستی به این که من برای این که به آزادی که حقمه my right full choice برسم من نباید خشونت به خرج بدم، درسته؟ چون خشونت اصالت من رو، اینتگریتی من رو امکان داره از بین ببره. نیست؟ You mean violence? Violence. Here's the question. چند تا کلمه مختلف میشه استفاده کرد. یکیشون هست disobedience چیز خیلی مهمیه که شاید هم خوب باشه، مثل این چیزی که گاندی میگفت civic disobedience. آره. به نظر من disobedience خیلی چیز مهمیه برای اینکه ریالیتی رو عوض میکنه. اگر obey بکنی هرچی که بقیه بگن بعد فقط تاریخ رو ادامه میدیم. تاریخ بد رو ادامه میدیم که ابیوزه. نه هر تاریخی اگر obedient باشی تاریخ رو ادامه میدیم. آخه میتونی obedient باشی، میتونی فرمانداری داری که باهات خوب کار میکنه، قانوناش خوبه، خب پیروی میکنه، پس عوض نمیشه. and that's okay. و خوبه. اگر لازم نباشه عوض بشه obedient باش. آفرین. آره. پس شما داری میگی disobedience
یه علامت بلوغه. It is a maturity that I see something which is not Absolutely. correct آره. and then rather than آره. I become violent I just do not follow. اینو گاندی میگفت. فهمیدم. And then he changed. جیزس هم میگفت، مارتین لوتر کینگ هم میگفت. من هنوز نمیدونم اگر وایلنس نباشه یا باشه، ولی میگم که disobedience چیز بزرگیه و وایلنس یه، خب بگم you can be obedient and violent if you're military. من آیکیوم خیلی لوه. اینه که با من تو رو خدا حرفای غلام به سلام نزن. چطوری من هم ارتش If you're in the military, you're obedient and violent. No, I see. ارتش من میفهمم. I don't know what I'm saying. من میفهمم چون you willingly went to army ارتش And then you're obedient. and then you know that you may be on the front line. Yeah. But we're all on the front line of each of our lives. You're on the front line of your life right now. But not necessarily violent. But that's a privilege you have. It may be a privilege that you and I have that we don't have to be violent because we live in a relatively free place where we can live our own lives. But violence brings violence. This is true. It's like a mirror. That's it's like right. a mirror. And so, like I said, if someone has their boot on your throat, اگر یک کسی داره میکشتت. اون موقع Yes. You are defending. That's what we're saying. So if you're defending yourself, این خوبه که همه بدونن. You might have to be violent to defend yourself. اگر ببینم که شما چون قدت بلندتره و اینا یک دفعه منو بذاری توی یه گوشه کورنر. That's right. من نه این که میخوام وایلنت باشم. Let me just say one thing. You could do that. میشه شما رو بذارم تو گوشه physically, emotionally, mentally, financially, or socially. Or all the above. And or all of the above. And so violence can also be all of these. There is financial violence, there is social violence. So violence just means taking some life away from someone else. حتی الان نشون میدن چون شما لایف کوچی. Yes, sir. من لایف هم ندارم که کوچ بشه. ولی ببینین اتفاقا به عنوان یک سایکوتراپیست بعضی موقع ها وایلنس ایموشنالی بدتره تا فیزیکال یا فاینانشال. ولی شما داریم میگی اینا همش میتونه وایلنس باشه. So how do I prevent it? Oh, okay. So you have to know like ما که اینجوری داریم صحبت میکنیم و واسه دوستان گرامی که دارن توی تلویزیون تماشا میکنن میدونن که وایلنس تو زندگی خودشون دارن، توی فکرشون و احساسشون راجع به آدمای دیگه. مثلا میگن گاسپ وایلنسه. هی غیبت میکنه. بدگویی میکنه. گاسپ بدگویی. It's violence. You can do it. آفرین. ولی اگر بکنی بدونی که داری این کارو میکنی و که داری از یک کسی دیگه زندگیشون رو ور میداری با این کردن. البته حالا اینا که الان خوابن گوش نمیدن که البته زندگی اون کسی رو که تو پشت سرش گاسپ میکنی ور نمیداری، خودت فکر میکنی که داری ور میداری. چون امکان داره من درباره شما بدگویی بکنم، گاسپ، بک بایدین، ولی تو که خودتو میشناسی دقت میکنی و اگه تو ریاکت کنی به من اون موقع من انرژی تو رو گرفتم. اوکی قبول دارم، ولی میگم بعضیا مثلا دوستام که یه کسی رفته یه بیمارستان دیگه راجبشون بد صحبت کرده، دوستم نتونست بره اونجا کار کنه، به دوست من رو ضعیف کردن
میشه هر دو، هم خود هم بقیه رو یا میتونیم بگیم اگه شما میای تو این بیمارستان، میخوای بیای تو این بیمارستانی که من کار میکنم، ولی من چون با تو چای نمیخورم I am not in a good term with you، میرم به رئیسم میگم که ببین این کاوه میاد اینجا رو به هم میریزم. یعنی که این شاید اینجا دوباره این کادری که رئیس منه باید شعور داشته باشه. اگه داشته باشه همش، پس بنابراین همش بستگی داره به مچورتی، بلوغ کسانی هستند که چون امکان داره به من بگه خیلی خوب این نظر توه، بذار ما هم با یک کاوه صحبتی بکنیم. شما از من پرسیدی how do we avoid it? How do we avoid violence? من از اول گفتم من یه نقشه دارم، میخوام راجع به این نقشه صحبت کنم، بری فرم dependent تا independent تا dependable. این داستان، این یک کسی که وابسته است، یک استقلال داره برای خودش و یک کسی که همکاره. آره. We are at the same level, we are not up or down, but at each level we have a self-subsisting personality. مثل یه بچه، یه بزرگ، یه مادر پدر. این خورشیدمون، ما dependent هستیم رو خورشید dependable هست، ولی خورشید و احتیاجی به ما نداره، اون به ما دیپندنت نیست. exactly. یعنی که میشه یه نفر اینقدر بزرگ بشه که من دیپند کنم، من بستگی دارم وابسته باشم به ایشون، ولی ایشون به من نباشه. اینم اوکیه. That's right. مریض من که میاد بیمارستان، واسه من زیاد فرق نمیکنه اگر ایشون بیاد بیمارستان یا نه، اگر نیاد یه مریض دیگه میاد. درسته. وقتی که میاد بعد به همدیگه وصل میشیم، بعد زندگی هامون به همدیگه وصله، حالا اینتردیپندنت هستیم. من میخوام حالش خوب باشه، ایشون میخواد حال من خوب باشه، بعد به همدیگه وصل شدیم. ولی تا اون وقت مثل اینه که من یه خورشیدم، ایشون هم یه پلنت ارثه، اگر باشه اوکی، اگر هم نباشه واسه من اوکی. یعنی که من انقدر قدرتم یعنی زیاد شده که ایندیپندنت هستم، که دیپندبل هستم. یعنی تا ایندیپندنت نباشی دیپندبل هم نمیتونه باشه. 100%. و تا وقتی که ایندیپندنت نباشی، وابسته هست باشی، اینجا وایلنس میشه. اگر تو روی یک کسی دیگه دیپندنت باشی و اونا بهتون نرسن، لازم به خودتون برسی، ولی اگر هم اجازه ندن به تو که به خودتون برسی، بعد همینه که مثل یه پس شما وقتی میبینه زن، زندگی، آزادی، این زنه یا میتونه مرده باشه، مرد، زندگی، آزادی، وقتی میبینه که دیگنیتیش ترد شده، وقتی میبینه حقوقش، مزایاش، their rights اجازه نداشته باشه که پتانسیل خودش رو برسه. آفرین. یعنی اون قابلیاتی که در وجودش هست رو به خاطر اینکه زنه نذاشتن که به عرصه ظهور بیاد، که هم خودش احساس خوبی بکنه، هم دیگران میتونن دیپند کنن روش و یه زندگی راحت تری بشه. درست فهمیدم؟ حالا به من بگو تو چی میخوای به این جوونا، زنها بگی که تو ایرانن، اینها دنبال آزادی هستن؟ آزادی رو شما چی معنی میکنی برای این زنها؟ و آیا میشه زنها آزاد بشن ولی مردها هنوز افکارشون اون افکار قدیمی باشه؟ For sure not. This is cultural. لازمه که تمام فرهنگ عوض شه، بزرگتر شه و مثل این که به نظر میاد میخوان. The insecurity of the future is a matter of geopolitical complexity. I can't speak to what's going to happen. ولی که مهمه که
هر آدمی فکرشو بکن اگر آدمای ایران مثل آدمای نورث کره شده بودن که حتی اگر مهسا امینی کشته شد و همین نگران بودن از هم دیگه وصل نبودن. نورث کره به نظر من همه اینقدر سولشون کشته شده که دولت میتونه هر کاری که بخواد بکنه و هیچ وقت یه سری پروتست مثل اینا که داریم الان وجود نمیشه تو نورث کره. واسه همینه که میخوایم به همه بگیم که انرژیتون رو نگه داشت، هی بیار بالا، هی عصبانی بمون اگر لازم باشه، عصبانی بمون ولی کانستراکتیو انگر. چون اگه بگی عصبانی بمون بعد از یه مدتی again as a psychotherapist then you lose your own energy. Of course. You see. So if you want to tell them that do not be oppressed, do not be suppressed, be active participant, never lose your vision, but your vision has to be constructive. Absolutely. I'm not an authority on what's going on in Iran right now. I cannot speak to what they should or should not be doing. I think listening to them would be the most important thing at this time, because understanding what they need is one issue, but what's going to happen after this breakthrough is another one that I don't know if the people who we would be speaking to now are planning that. Exactly. And that's very concerning. That is concerning. و شما یعنی در حقیقت میگین که ما باید چه زن، چه مرد، چه جوان، چه پیر، ما میخوایم فرهنگ غلط رو عوض کنیم. We want to change fundamentals of the cultural transformation. That's right. The culture of government, the culture of the people, and whether becoming like America should زیادی too big of a jump زیادی باشه واسه که ایران مثل امریکا بشه. ولی اگر ایران مثل اروپا بشه شاید یه کمی آسون تر باشه، فرانسه یا انگلستان. ما میتونیم اینو بگیم حرفایی که شما زدی. ببینین در یه جامعه چه میخواد اروپا باشه، چه میخواد امریکا باشه، چه میخواد ایران باشه، چه میخواد نورث کره باشه، به قول شما یه فرد، یه اجتماع، individual, community and the institution، تشکیلاتی که اینا رو اداره میکنن. مردم همشون فکر میکنن اگر ما تشکیلات رو عوض کنیم، رهبر رو عوض کنیم، ضرورتاً همه چی درست میشه. Top down. When you know, I know, it never really has sustenance. That's right. میدونین؟ Grassroots. ما داریم میخوایم بگیم، شما داره میگی که اگر من رو خودم کار کنم، if I work on myself, and then be an example to somebody else, and then change the community, then the leadership also will feel the vibes and the transformation takes place. That's right? True. And there is a real concern about how much influence the top down has. مثلا اگر توی خود تاریخ آمریکا نگاه کنی بخوای بگی راجع به Black Panthers و Malcolm X و MLK، خیلی روشنه که دولت آمریکا اینقدر دیسراپتشون کرد که نتونستن خودشون رو جلو بندازن. و اگر اینجور چیز داره توی ایران میشه نمیدونم. but علت داره. بفهم. In America, now we are talking political science. Sure. America, although it appears to be a very enlightened country, but when you look at the culture, it has a lot of prejudices against black, against even women. You can see from the policies. Of course. And
overall, Yeah. education Yeah. is just a means for material Yeah. success and suppression. Sure. پس بنابراین ما در امریکا هم Yes. نداریم این That's آنده right. و علت این که این موومنت ها ساکسید نشد موفق نشد فقط گاورمنت نبود که No, of جلوشو course. گرفت دید که اکثریت مردم نادونن. That's acceptable, but it is unique to a certain class such that immigrants who come to the United States do quite well. Generally speaking. مهاجرین که میان بله. یعنی که اگر میخوایم بگیم که so it's going to be hard in Farsi, so انگلیسی بگو یا عربی. do you prefer to continue along this path or do you want to No, go ahead and then I ask the next question. Yeah. As you say, at the end of the day, every one person has to do for themselves what they feel is right. But should be a unified vision. That would be helpful, but it's hard when you're in a society where it's hard to know who to trust to be aligned. But the vision, هدف اساسی کاری به این نیست که مثلا ببین اگه شما لایف کوچ منی من که اصلا لایفی ندارم شما داری کوچ هم میکنی ببین if I come to a realization من بیام به جایی که فکرم با احساساتم Right. با اعمالم Sure. it will be world embracing. Of course. دقت کن Sure. من بیام به یه جایی که دیدم عالم بین باشه کاری به حسن و حسین و مسلمون و کلیمی و باهایی نداشته باشه عالم بین باشه شما هم همین Sure. اون موقع ما یه ویژن داریم That's right. But such a person is rare. but the purpose of this خیزش Yes. has to be to increase Yes, the yes, yes. levels That's right. of these type of people because otherwise That's right. from one dictatorship Of course. of any sort That's right. we are not pointing to any country it will go to another dictator. This is why This is what I'll say. Another way of saying what you're saying. The people have woken up. They have awoken and they want to stay awake. Could we say they are tired? Yes. They are awakened Yes. only to the point that they know what they have believed or has been practiced is not useful anymore. Excellent. And at that point, it requires experimentation. But hold on a second. At that point, you can't know what to do. شما لایف کوچ منی شما لایف نداری که من شما رو کوچ کنم. حالا ببین شما که لایف داری اگر من تو دیستربنسم فکر نمی کنی اولین راهنمایی که شما که لایف کوچی به من ویژن بدی چون من اگه ویژن نداشته باشم چطوری hope داشته باشم. The question is, do we give the people of Iran their vision or do they tell us what their vision is? As Kimiyad. It is very simple. This is one of my questions. See, we are living in a global society. Yes, that's right. It is true that you talk about North Korea, Iran, America, but we are one family. That's true. Isn't that right? We want to heal. We want to heal. And it is not something, the healing is not only for me, because you are a medical doctor. One part of my body, if it aches, absolutely, the rest of the body, right? So don't you think, آیا فکر نمی کنی؟ حالا یه زنم فارسی حرف بزنیم اینا بلند نشن برن نخوابن. ببینین فکر نمی کنی علاوه بر in addition to a struggle for liberty, the true liberty, we also have to think about alternative vision which is globally oriented. I love this.
as you were speaking, something else came to mind. Racism, anti-Semitism, Islamophobia, anti-religiosity came to my mind. Anti-anything came to my mind. Because the issue is this. If I'm offended because you call me Iranian, if someone is racist to me, they're upset with me. از من ناراضی هستن، از من عصبانی هستن واسه یک چیزی که من انتخاب نکردم. ایرانی بودن انتخابی نبود، انتخاب خود من نبود. I love being Persian ولی انتخاب نکردم خودم. But خود ریسیسته خودش انتخاب نکرد که ریسیست باشه. Okay. یعنی کی از کی بیشتر میترسه؟ ایشون از من میترسه با اینکه ایرانی هستم، منم از ایشون میترسم که ریسیست هست. حالا جنگ شروع میشه. آفرین. لازمه که یه نفر از این داستان آزاد بشه، خودشون رو آزاد کنن. Okay. But it's very tempting to fight with the racist که بگن که خرن، to feel superior and indignant righteous outrage. Sure. من این چیزی گفتی خیلی خوشم اومد. مرسی. ببینین الان ما توی دنیایی هستیم، درسته که ایرانی هستیم، ولی قبل از این که من ایرانی باشم من انسانم. 100%. انسانیت نه به وطنه، نه به جنس، نه به رنگ، بلکه انسانیت به اون چیزیه که به قول خودت که شروع کردی اونس میاره. اونس یعنی وحدت، عشق، یگانگی، ولی یگانگی نه به معنی این که مثل هم باشیم. Unity in diversity. Unified, not uniform. Exactly. ببین ما نمیخوایم زنا رو مرد بکنیم، مردا رو زن بکنیم. No, we love diversity. ولی ما میخوایم بگیم آقا هر کسی که هستی، من رنگم منو دیفاین نمیکنه، جنس منو میدونی. یعنی من میخوام بگم طریقتی که این پرجیدس هایی که شما، تعصباتی که شما ذکرشو میکنی ما ورداریم، بایستی به اصل یگانگی انسان معتقد بشیم. I have to accept that my nobility is to be human, not male or female, and my integrity is when I consider everybody else to be human. کاملا. That's the word. That's the name. The word integrity یعنی با هم، یعنی integrated، یعنی نه جدا. جدا بودن، مرد بودن، خانم بودن، کاوه بودن، حبیب جون بودن، یک بازیه. It's a game that the soul is playing. جدا بودن اینه که ما یادمون رفته که با همدیگه وصلیم و حالا داریم جنگ میکنیم با همدیگه تا وقتی که برسیم تا بهشت، که این وقتیه که you don't have to fight over who's right but you can design a way forward. به نظر شما کاوه یا آهنگر بهشت چیه؟ همینه. You don't have to fight over who's right. You can design a way forward. یعنی که لازم نیست با agree بکنیم با هم دیگه، ولی کن وقتی که از هم دیگه disagree میکنیم اینجوریه که من میبینم که که تو میتونی یک چیز دیگه بهتر انجام بدی و میخوام مارکت بکنم به شما که اینجوری باشی که میشه باشی، اینجوری نباشی که الان هستی. اگر میخوایم با ریسیست صحبت کنیم لازمه مارکت بکنیم به ریسیستا که ریسیست بودن خسته کننده است، حیف وقتشونه. you wanna say به فارسی بگیم شما توی وجود من یه صفاتی میبینی، افکاری میبینی که منفیه. منفیه یعنی این که programming, brainwashing. حالا آفرین، من پروگرام شدم توسط سیستم های فرهنگی، سنتی، مذهبی، ولی مهمه که بگیم که هممون پروگرام شدیم. حالا بعضی پروگرام ها بهتر از بقیه. آیا به جای این که بیایم با هم بجنگیم،
آیا بهتر نیست بیایم این پروگرام هایی که داریم رو مورد بررسی قرار بدیم، بگیم کاوه جان تو این کاری که میکنی واسه یه نوبلتی خودت کار نمیکنه، صفت خوب تو رو ببینم به عنوان یه روان درمانگر. 100%. To do this, this was the Jesus Christ move. Jesus این کارو میکرد. هر religionی که نگاه کنی بالاخره اینو میگه get over yourself, stop judging other people, when you judge them, help them. اینا مریضن. وقتی که یه مریض رو میبینی، یه ضعیف رو میبینی، یه بچه که میبینی، نمیخوای بیشتر بهش حمله بزنی. حالا بریم سر Jesus. Let's go. My program is not religious based, but religion is a part of a fabric. I agree. Do you differentiate between religiosity and being spiritual? یا فرقی هست بین دیندار بودن یا روحانی انسانی بودن؟ معنوی, you know better than me, means the person who is after meaning. Search for meaning is معنوی. Not necessarily I might be a Muslim, Christian, Baha'i, and so forth, but my life has no meaning. Yeah. So what is the difference between the two? Yeah. It's all about what we just said, programming. Programming is a data structure. It's historical. The question of a religious experience is a different one than something you've learned. بسو ما بفهمیم چون میخوام این مهمه برای افراد. ضرورتاً not necessarily to be معنوی doesn't mean to abandon religion. Right. However, Right. in order to have a meaningful life, which is معنوی, you need to evaluate religious doctrines. Yeah. See, I give you an example. You gave an example of Jesus. Yeah. There are some fundamental principles, such as be kind to each other, help each other. Sure. This is shared among all of them. Yeah. But the problem is not that. Right. The problem is the same Bible, the same Quran, the same Bhagavad Gita, the same writings of Baha'u'llah. I am trying to show that I am not prejudiced. Thank you for doing that. It's very inclusive. You see, inclusive, we have to have an open mind. That's right. It has some things in them Of course. that actually might not be timely. And this is maybe the real challenge that we face, whether it is in America, whether it is in Iran. Absolutely. So how do you, in your opinion, intelligent person, thank you, sir. You are, how do you maintain the high principle? Thou shalt not harm anyone. Very good. But at the same time, he is an ungodly. How can do not harm anyone for God's sake? Or I give you another example relating to the issue. In Corinthians, Paul tells the woman, if you have something to offer, do not speak. Be silent. Go home, talk to your husband, and let your husband come and speak. See? I look at these things to be cultural, contextual for a certain time. So don't you think, Kaveh, we have to have a courage to say, I evaluate all of these doctrines
and I use that. I'll do even better. I'll do better. You don't have to evaluate all the doctrines, because that could take your whole life. Sure. What you need to do is integrate spirituality with science. Beautiful. Because then, when you're intellectually honest about the experiences you've had, and you are good at actually describing them in ways that are secular and available to any human being, then you have integrated in a way that doesn't require any leaps of faith and doesn't require any how can I put it? لازم نباشه یک چیزی که الان باور میکنی عوض کنی تا اینکه خودش عوض شده واسه خودتون. حالا بابا شما خیلی بچه خوبی هستی. If I'm a full virgin Christian or a Jew or a Muslim or a Baha'i or anything or a communist, it doesn't matter. Either I am or I am not. That's right. Right? You cannot pick and choose. No. You cannot say, yes, love everyone. I'll say, I've developed a language that we can explore next time, and I'm going to put I have videos up on YouTube, and the audience can go if they like, that covers exactly these issues of how to be with yourself and with other people, technically. How to forgive. Forget about other people first. Let's go me, community, institutions. But the community is the other people. You see? Now, there's no morality what am without I other saying people. that we do not, I should not develop انگلیسی بگم. بفهم. I should not develop cognitive dissonance. من نباید در داخل وجود خودم That's right. دوگانگی احساس کنم. So it is not that I can operate within any belief system. No. If the belief system dishonors my reality under any context, I have to put it aside. I think that's true, but I will suggest that that's what religions do. Religions do make it harder to have absence of cognitive dissonance. Religions increase cognitive dissonance. But now then it will be خیلی بحث قشنگیه. Thank you. If they actually increase cognitive dissonance, they are not supporting my I agree. integrity. I agree. There is an alternative because we are talking to the people who have some type of belief system. Of course. And that's whether fine. religious or non-religious, Sure. right? We're talking about morality. الان میریم تو morality الان. Belief system is a framework. Yeah. It is a mental, a spiritual framework, right? Totally. So social also. Social. And Financial. Anything. Yeah. It is a framework. It is actually It's culture. یه چیزیه که من توسط اون I evaluate things. Right? That's right. It's a lens. It is a lens to see the world. Yeah. اگر لنز من Yeah. گرد و خاکی باشه Sure. خب I see the world as a گرد و خاکی دیگه درسته؟ Should I throw out the glasses all together or should I change the lens? No, see, the reason that I say that you say, religion creates cognitive dissonance if and only if I stick to one religion That's right. for all the ages of humankind. This is why I believe Moses was beneficial culturally until the time of Jesus. Sure. Jesus, Muhammad is go for So that's the Baha'i perspective, and that's Baha'i fine. perspective, but I like Darwin. Okay, sure. It is a spiritual evolution, if you believe. A spiritual evolution that tells me, to not to have a internal disunity. I say to myself,
whatever these people are saying in these books, Yeah. I just blindly do not accept. من عقلمو استفاده میکنم، فکرمو استفاده میکنم، میگم اگه یه چیزی باعث میشه خشم در من ایجاد Absolutely. بشه، Absolutely. خودم رو پایین بذارم، Absolutely. دیگران رو پایین بذارم، اینو میذارمش We're کنار. talking about gifts, we're talking about guidance, we're talking about finding out how to live, what lens through which to see the world, and which is most adaptive. Heaven. If you have a vision for a life where you don't have to hurt anyone else and no one is hurting you, that's pretty good. And if you can have a way of building that day by day in your life, خیلی ها دشمن دارن. خیلی ها واسه خودشون دشمن درست میکنن. This is very unfortunate, and what you're describing, as far as the lenses, is really just level of consciousness. If you're conscious that you're looking through sunglasses at the world, that's a very different experience than if you're not conscious of it. That's true. So this is a good place that we came to. پس قبول داری که ما هر چقدر مردم رو educate بکنیم و educationمون unbiased باشه، Inclusive باشه. inclusive باشه, the whole world becomes one family. Then don't you think that is the only hope for humankind to transform? And I'll go even further. I'll say it has to include racism as part of the curriculum. اگر ما شما دکتری، اگر ما ویژن oneness of humanity رو داشته باشیم، یگانگی عالم انسان، و قبول بکنیم که reality of a person is his thoughts, is his soul, then اصلا prejudice میره کنار. ببین prejudice الان چون تو میگی بهتری، وقتی که تو به oneness of humanity معتقد باشی کاوه دیگه برتری و بهتری مهم نیست. I need to explain something. It's not either or gradual. It's both. And so when you say we're all one, you have to recognize that not everyone is there yet. This is why you need education. Which includes, as I said, education in violence and racism. I agree. Also. I agree. Because you have to know how those work. This is what you meant. Yes. So that when you encounter a racist person, you have what it takes to keep them included in the culture. 100% agree. So if I have to, we have only 10 minutes, my friend. Nice. Thank you so much. We'll do it again. Do you believe morality? Right. To be moral. Of course. It has anything to do with being religious? I think, as we said, morality is the goal and religion is the attempt. Morality is the goal, religion is the attempt. Is a religion a means or the end? Definitely a means, and it's an optional means. You don't need religion to be moral. Really? Yeah. I'm not religious, but I am moral. Beautiful. Do you know what is religious? The word comes from? Connection. Reconnection. Reconnection. Yeah. So we have been separated. That's right. Now it wants to reconnect. That's right. So then can we say if religion causes disunity of any type, including cognitive dissonance, then it's not religion. It's not religion. You could say it's theology. You could say the difference between, and we didn't talk about it. And it might be, Kaveh, this is a word of Feuerbach. Feuerbach, in a famous book called Essence of Religion. Yeah. He says, yesterday's religion is not today's religion. That's right. And today's religion Yeah. is not tomorrow's religion. That's beautiful. That's beautiful. And Human in the Making Foundation is really this: scientific experimentation, flexibility, open-mindedness, ambition to have and do and be even more than we are right now. Excellent. Will only happen by pushing the boundaries.
Beautiful. And the boundaries that we have generated because of lack of education. Well, I mean, the people of Iran right now, زندگی آزادی, I don't know if you could say they've created it. Maybe you look back to 79 and you look back to 50, in the 50, look at Mossadegh. I don't know how much you attribute to the people and how much you attribute to the foreign, but both play a role. Education, for you, what does education means? It has to be empowerment. Education, Beautiful. physically, emotionally, mentally, financially, and socially, gives you more control, more power, more authority, more authorship, and the ability to direct events. Beautiful. The word educate, Yeah. see, I like the word and the root. Dude, good roots. To draw out. Oh, beautiful. To unpack. To educate someone is not to teach him something. To draw out. It is, I provide a space. Beautiful. یه فضایی ایجاد بکنیم Beautiful. که اینشتنا از توش در بیان، Yeah. گاندی ها به وجود بیان. Because each one of us are different. That's right. And each one of us has something noble to. That's right. So educational system Yeah. had to be changed also. That's right, isn't it? of course. And don't you think we need at least the first and formal education is a معنویات, a spiritual education? Yeah, my system, which I'll introduce briefly, is that we are the human spirit learning how to play the human instrument. And the human instrument is physical, emotional, mental, financial, and social. It has its separations, it has its limits, and it has its resources. The point isn't to become free of each other. The point is to become musicians of each other. Excellent. So that I know how to play you and you know how to play me, not in the negative exploitative way where you play me and you cheat me. So it is a concert. It's a concert. And I, as a physician, know exactly how the airway, the cardiopulmonary system works, how the immune system works, how pharmacology leads to certain states of consciousness, and I get paid to, I make a living to, put people to sleep for surgery and make sure they're safe. But as a life coach, I've expanded my vision so that my healing and my service is not just limited to keeping the patient asleep while they're getting surgery. My healing and service is also to draw a map of life which includes the limitations that people are facing and how limitations and pushing up against them is actually the path to breakthrough. That's what Excellent. science shows us. You have to push the limits and then you have breakthroughs. You don't know where they're going to happen. So can we say, evaluate all of your belief system through scientific method, unbiased. The best way to do it is to see how you upset other people. The people can get upset But if you that's are the best way. truthful. No, that's the best way. But you can be truthful to me. Yes. But you can push That's right. my prejudices and I get mad. But that means you weren't ready or I wasn't good at it. When you said to me, evaluate your belief systems scientifically, I suggested to you the best way to do that is actually to look at your reputation. Okay. Because that is the question of what you're producing in your life, what you're producing in the lives of other people. Beautiful. And then if you can accept rejection or if you can surround yourself with people who reject something you do and encourage you to do better. Or can we say, sometimes you don't reject me, Right. you reject that vibe. That's always that true. characteristic. What you say, the problem is identification. If you identify with your physical, emotional, mental, financial, or social, then when someone rejects one of these, you think they reject you. But when you identify as spirit, Excellent. playing the human instrument, when someone's upset with you, you don't take it personally. Excellent. So when you take it personally, وقتی شخصی میگیری شخصی میگیری وقتی که شخصی میگیری See, now you are learning this thing and you go and make money. This is free Farsi lessons. شخصی میگیری یعنی اینکه you are attached. Exactly. So is it true that we have to be detached? That's right. باید منقطع بشیم Perspective. از پرسپکتیومون، از افکارمون, and then we find our true self. کاملا.
Isn't that 100%. really? So, last but not the least, Okay. what is your message for the youths who have listened to you and for everybody else? The message is very clear. Life can get better, but you have to fight for it. You may have to fight physically, emotionally, mentally, financially, or socially, and you need to have people with you who you are aligned with around a common vision that goes beyond the current crisis. The current crisis is going to steal your attention. And so while it does need to be dealt with, we have to not forget that tomorrow will come and we will have to pay for the things that we do today. It's all about credit and transaction. Really, if you do things today that need to be paid for tomorrow, then you want to be more careful. But in a crisis, you don't have the luxury of planning and of being economical. When you have nothing to lose, you throw everything at the wall and just see what sticks. So you are telling me do not buy anything on credit card unless you know that you have to pay for it. But also I think your message is don't just be overwhelmed by what is happening and how you react. Be mindful of mindfulness is a key issue. Yeah. That where do we go? Transformation of individual, society and institution. And perhaps اون چیزی که ما داریم میگیم اینه که درسته زن، زندگی، آزادی اصلا همش در مورد آزادیه. That's right. آزادی از زنجیرهای خرافی، از تاریخ، از هر چیزی که انسانیت ما رو از ما میگیره. And the last thing. چون اگه من انسانیتم از من گرفته بشه دیگه واسه انسانیت شما ارزش ندارم. و فکر نکنیم که ضرورتاً این بره اون میاد اون میاد این بره کاری میکنه. That's right. ما بایستی فابریک رو عوض کنیم و this is why you are a life coach. من بایستی تشکر بکنم از شما. انشالله که با هم دیگه ادامه میدیم این صحبت ها رو. ما هدفمون یک چیز بود و آن این بود که اگر من به خودم احترام بذارم، بدونم که کی هستم، چی هستم، کجا میخوام برم، قدم بردارم، شجاعت داشته باشم، ترس رو به عشق مبدل کنم، اون موقع هر چیزی که واقع بشه خوبه. ما نمیخوایم آیندمون مثل الان یا مثل دیروز باشه، ولی همونطور که جناب دکتر تأکیداً فرمودن ما باید اجزای مختلفه خودمون رو بشناسیم، بفهمیم، پرجیدس‌ها، تعصبات‌ها، قضاوت‌های بیجایی که میکنیم اونها رو اول قبول کنیم و بعد دلمون بخواد که رها بشیم. این رهایی معنی آزادیه، معنی زندگیه و معنی نه زن بودنه و نه مرد بودن بلکه انسان بودنه. تا هفته آینده جمعی شما رو به خدا میسپاریم. خدا نگهدار.